خب سلام علیکم. امروز راستی متاسفم از اینکه اکثریت نوارایی را که من میکنم از مجبوریت هستند، به خاطر شهرت، به خاطر شهامت، به خاطر شناخت، به خاطر چیز دیگه نیستن. اما به هر صورت امروز میخواهم در خصوص یک پدیده با شما صحبت کنم که یک پدیده واقعا هم پدیده نامطلوب است که در دولت‌های اروپایی وقتای اخیر، یک سال اخیر بسیار به نظر میرسد، از آن جمله در دولتی که من شخصا قرار دارم، آلمان. از همان لحاظ من بسیار هم راستی بعضی کارا و بعضی گپا و بعضی عملکردی را که از تاجیکای خودمون، از تاجیکستانیای خودمون، برادرای عزیز در دولت‌های اروپایی میبینیم، واقعا هم یک کمک نگران کننده از یک لحاظ، و از لحاظ دیگر یک کمک باور که یک کمک سخت تا میرسه. این پدیده ها شروع شدن از سال خب در خصوص چگونه مردم تاجیک اصلا به اروپا آمدن. یک پروسه شروع شد از سال 2015 2014. بعضی موضوع های در فضای سیاسی، در فضای مجازی پیدا شدن اشخاص مخالف حکومت یا اینکه سیاسیان، گروه ها و اصحاب سیاسی سبب شد که از فدراسیون روسیه یا اینکه از هر جای از داخل تاجیکستان هم فرار کنن یا اینکه بیاین در اروپا و اعلام پناهندگی کنن، یعنی که به حیث یک پناهنده خود معرفی کنن. و این چنین هم شد و اکثریت اشخاصی که سیاسیان و ضد حکومت یا که ضد مخالف حکومتن امروز در دولت‌های اروپایی قرار دارن. و این چیز یک تکان شد، یک برنامه شد، یک راه باز کرد تا اینکه مردم تاجیک همین موضوع سیاسی را سبب بکنن و به دولت‌های اروپایی بیاید. و این پروسه شروع شد از سال 2015 و اکثریت مردم کوشش کردند تا به دولت‌های اروپایی بیاین و تا کدام اندازه را که اکثریت با طریق ویزا و با طریق اعلام پناهندگی در سرحدهای اروپایی، از آن جمله در لهستان، پولشا، لاتویا، لیتوا و امثال دولت‌هایی که هم مرز با روسیه و دولت‌های سابق اتحاد جماهیر شوروی هستند، آمدن و اعلام پناهندگی کردن. از 2015 هم سال تا این جانب تعداد زیادی مردم تاجیک با بهانه موضوعهای سیاسی و موضوعهای تعقیبی و اینا آمدن و در دولت‌های اروپایی به حیث یک مهاجر خدا اعلام پناهندگی کردن و در اروپا زندگی میکنن. بعضی هاشون تا کدام اندازه، تا کدام حد موفق شدن در این پروسه، در این کار و صاحب اجازت یا اینکه اجازه اقامت 1 ساله و 2 ساله و 3 ساله و امثال اینا شدن. و از سال 2019 شروع کرده اکثریت مردم تاجیک که نمیدونم به کدام خاطر باشد، ما بسیار هم با ساختمان میل داریم و اکثریت مردم تاجیک در ساختمان ها کار میکنن. خب فکر کنم که ما تاثیر این است که ما در روسیه فقط در ساختمان ها اجازه کار داریم و حکومت روسیه ما را تنها اجازه در ساختمان ها و کارهای وزنی اجازت میده کار کردن. و مردم تاجیک هم در اروپا 1-2 سال اخیر شروع کردن به اینکه در ساختمان های مختلف کار بکنن. و در دولت های اروپایی چنین است که اکثریت ساختمان ها در دست یا اینکه اشخاصی که در ساختمان ها اکثرا کار میکنن بسیار هم یک ته کرسی بسیار هم چند ساله مردم ترک دارن. زیاد از 60 سال میشه که در آلمان زندگی میکنن، کار و فعالیت میکنن و در ساختمان ها تا این جانب تا امروز کار کردن و اکثریتش بسیار هم امکاناتی خوب دارن، در شرکت های بسیار هم با نفوذ دارن در اروپا، از آن جمله در آلمان ترک ها. و مردم تاجیک آهسته آهسته با همین شرکت های ترکی کار کردن و بعضی شرکت های خرد زیر شرکتی دارن و برای مثلا کارهایی را که شرکت های ترکی مثلا از عهدهشان کنه میبروین، اما وقت طلب میکنن با اشخاص تاجیک خواهش میکنن که 10 نفر 15 نفر تاجیک بیارن یا که 10 نفر 15 نفر مجموعا بیارن و در این ساختمان ها کمک برسونن. و سری مطلب است که منظوری ما از دیگه پاده چیست، یک قریب زیاده از 1 سال اخیر
بعضی از کسایی که سال 2014 و 15 اومدن یک کمک زبان از خود کردن، یک کمک راه پیدا کردن با این شرکت های ترکی و مردمی پولشه و مردمی آلبانیا، اینکه آلبانیا و اینا سپاریش هم میگیرن از مردمی، از کارفرمایا، و 10 نفر 15 نفر بعضی کارها 8 نفر 9 نفر تاجیک هم میبرن و در اینا کار میکنن. یعنی که کارهای موقتی 10 روزه 15 روزه بعضیاش تا 1 ماه طول میکشه و وقتای اخیر بسیار هم متاسفانه شروع شده است به اینکه مردمی هم ملتی خودشه، یک تاجیکی که 5 سال 6 سال پیش آمده است با 1 نفر 2 نفر در اینجا میشناسه از کسایی را که در ساختمان ها شرکت ساختمانی دارن، تاجیکا را میبرن کار میفرمانن و پولشون نمیتین. الکی این چیزا را من بسیار مشاهده کرده استم که با فلان کس رفتیم 1 ماه کار کردیم پولمون نداد، امروز فردا دارد. در فلان شرکت رفتیم 3 ماه کار کردیم پولمون نداد، امروز فردا دارد. وقتی که پرسان میکنی از اینکه کی پول شما را نداد، اکثرانش تاجیکایی هستند که تاجیکی خودش برده است در شرکت کار فرمانده است و پولش نداده است و تا امروز نمیتیه. من اول من حیث یک برادر تاجیک از همگی کسایی را که تاجیکایی را که میبره در کار در دولت‌های اروپایی، از آن جمله در آلمان کار میفرمانه و پولشان نمیتیه، شما یک بار فکر کنین که اینا هم از مجبوریت آمدن به اروپا، اینا هم از مجبوریت کار میکنن، در میاین و از در پیشت مزدوری میکنن یا اینکه کار میکنن در تای دستیت. نخواد یک تاجیکی خطه، یک هموطنی خطه، یک هم ملتی خطه که این همه مسیر راه آمده است و در اروپا به خاطر کار، به خاطر زندگی، به خاطر یک لقمه نان پیدا کردن و خانهش روان کردن، تا امروز بگیری اونو ببری 10 روز 15 روز 1 ماه 2 ماه کار بفرمانی و پول شنتی. با خدا قسم وقتای آخر بسیار دیده استم که اکثریت تمی کارا کرده استین. زنگتون میزنن، گوشیاتون نمیبرداره، تلفناتون در پیامتون روان میکنن، جواب نمینویسین. بعضیات فردا گپ میزنه میگه 1 هفته 2 هفته شد من بعضیات زنگ بزنم تلفن تا نمیبرداره. بعضیات با یک عنوان در خطون کسب کرده، قاری فلانی و ملا فلانی و قاری فلانی و نمیدونم با یک عنوان های جعلی و دروغی را در خطون خوش کردین. فلانی قاری دروغ مون کرد، 6 ماه کار کردیم پول مون نداد، 4 ماه کار کردیم پول مون نداد. ای مردم دیگه کجا مراجعت کنن؟ اول اینکه از همگی شما خواهش میکنم که بسیار هم کوشش کنین که کار نکنین در چنین یک انسان ها، بدون کاغذ، بدون شرطنامه، بدون اجازت، بدون فترک کار نکنین. اگر هم کار کردین از شما خواهش میکنم کسایی را که مردم جلب میکنه میبری در ساختمان ها کارهای موقتی را انجام میده، 10 روزه 15 روزه و 1 ماه کاره، پول این مردم بتین. این مبلغ این پول حلالی است که مردم کار کردن، امروز میتیم فردا میتیم 1 ماه، بعضیاتون 3 ماه 4 ماه میشه پولی مردم ندادین. شما از دولت های اروپایی روسیه دیم نکنین. یک ذره امکانیت پیدا کرده بعض حرام خری به شرفی به هویتی به ایمانت این قدر ذره پیدا کرده امکانیت، یک تاجیک خط میبری کار میفرمانی پولش نمیتی. قسم به خدا شرمت میآید که طرف مثل تو بارین یک انسانی پلید تاجیک بگوی. آنقدر جان میکنیم، آنقدر زاره و تولا میکنیم، اونقدر خواهش میکنیم، اونقدر با محبت گپ میزنیم، اونقدر برادران نکنین، بیاین با هم دوست باشیم، با هم اتفاق باشیم، بیاین ما یک ملتیم، یک وطن داریم، از یک وطن آمدیم، همه به خاطر یک کار آمده است. خب شاید 50% یا که 20% اینا کسایی باشن که واقعا مشکلی سیاسی داشته باشن در وطن، یا اینکه اصلا مشکل یک از سبب مشکل یا که فشار فرار کرده باشند آمده باشند دولت های اروپایی. 80% دیگر کسایی هستند که به خاطر کار آمدن، به خاطر یک لقمه نان پیدا کردن به خانه و پدر و مادر خواهر برادر نمیفهم زن و فرزندش روان کردن آمده است.
تا امروز یک هموطنی خطه، یک هم ملتی خطه، یک انسانی که از همون دیار است که تو در همون جا به دنیا آمده بزرگ شده، او را میاری میبری در شرکت کار میفرمانی، یک ماه 10 روز 15 روز پولش نمیتی. بعضیات با زنگتون بزنن گوشی را نمیبرداره، با یک لفظ صحبت میکنه که گویا این که شما در اینجا نمیفهمم صدر اعظم باشین، یا اینکه مثلا به خدا قسم عیب است. من این نوار کردم به خاطر اونه که واقعا هم امروز بسیار میشنوم زیاد شده استن کسایی را که تاجیکا را میبرن، هم ملت های خودتون را میبره، کار میفرمونه و پولشون نمیتیه. زنگتون میزنن گوشیتون رو نمیبرداره، می نویسنتون جواب نمیگردونه. شما فکر نکنید که شما کس را پیدا کرده نمیشوه. ما خاطرتون دیدیم، امروز نشوه فردا نشوه، بیا گمش کن اینترنت پری گپ خبره، با یک پرابلم دیگر با اینترنت پر نکنی. اما من دیده استم که نمیشوه. این با کلمه شما که قلابی میکنین، یک هموطن تا ببری کار میفرمانی پولش میگیری در جیبت میزنی، حرام خرد شما را نشده استن به خوبی. من 10-15 نفر تا زنگ زدم که برادر نکنین همی کارا، التماس همی کارا نکنین. از این و بعد من اگر شما کسایی را که دروغ میکنین تاجیکا را پول نمیتین، اگر من زنگتون میزنم، اگر حالتون شما نمیتونه فهموندن، اگر من زنگتون میزنم، اگر شما گوشیاتون نمیبرداره، اگر در پیامای من جواب نمینویسین، من عکساتون در اینترنت ها منتشر میکنم تا که همه بدونن که شما کیین، تا که شما را بشناسن مردم. از دولت های اروپایی، از آن جمله آلمان، اصلا مهم نیست از کجا، روسیه دیم نکنین. شما تیشه بر ریشه خودتون نزنین ای مردم. شما فکر نکنین که دنیا به صاحبه ما خپ میکنیم، هیچتون نمیگیم. با خدا صورتاتون، عکساتون در اینترنت ها منتشر میکنم، هر کدامت گپ داره بیا قطیمه گپ زن. هر کدام از حالتی بدی مردم استفاده نبرین ای مردم. یک ماه چیده است، یک ترک، یک شرکت، یک نمیدونم پسرد نکا میشناسی، میبری 10-12 نفر تاجیک یک ماه 2 ماه کار میفرمانی، پولش نمیتی. همون پدیده ایله که در روسیه امروز آمدیم به همین پستی زدیم، به همین خنده و تمسخر دیگر ملت ها زدیم، در اروپا نکنین این کارا. این پدیده با اون میاره میرسانه که فردا با اینمی روشن جمع شد با اینمی اروپا سر میشه و پیدا میشه. تو خودت یک هم ملتی خودت که خیلی میکنی، ما باید تقاضای چی را داشته باشیم از دیگر ملت ها؟ اول اینکه بر ذاتت نالت کسی هستی که تی کارا میکنی، کسی که نان یک هم ملتی خودت، یک مهاجری مثلی خودت میگیری، در فرزند تا میخورانی، زن تا میخورانی، مادر پدر تا میخورانی، یک پول حرامه. 3-4 نفرت شد که با عنوان قاری فلانی اگر هر کسی نیستی هستی، شما دین شرمنده نکنین، شما از دین استفاده نبرین، عنوان قاری و کیمچی خودتون عنوان میمونه و مردم دروغ میکنین. هر کسی باشی نباشی، اصلا اگر مهم نیست که تو کی هستی چی نیستی. من اینمی بعدی منتشر کردن اینمی نوار، قسم به پروردگار عکساتون در اینترنت ها منتشر میکنم تا که همه بدونن که شما کی هستین نیستی. من که زنگتون زدم، یا که یک برادر تاجیک زنگتون زد که چرا 4 نفر 5 نفر تاجیک بردی، یک ماه کار فرماندی و پولشون ندادی، وضعیت حالت بفهمون، تلفن تا بردار، در پیامات جواب بنویس، وگرنه زوریتون نشان نتین. زور نیستین، تو کسی هستی که یک مهاجری در اروپا، از وضعیتی بدی یک هموطنی خودت استفاده میبری. اول اینکه ننگ است که تو را تاجیک بگم، اول اینکه ننگ است که تو را هموطن بگم، اول اینکه من به خدا شرم میکنم از اینکه تو برین یک پلیدی به هویتی، به فرهنگی، یک آدمی پست در وطن تولد شده که منم در اون وطن تولد شدم. شرم میآید. دنیا به صاحب نیست. کسایی را که مردمی تاجیک دروغ میکنن ما شما را خیلی نمیمونیم.
خبرتون کنم زنگتون زدم گوشیاتون نمی بردارین. اگر من پیامتون نوشتم در پیامو جواب نمی نویسین، من عکساتون در اینترنت منتشر میکنم. کدامت گپ داری بیا گپ زن. اگر همه تا بموننتون، اگر هیچیتون نگن، اگر ما را همین سکوت اختیار کنیم، خیلی قولی پدریش خیلی قولی پدری اوش، به خدا قسم همین اروپا را یک روسیه دیگه میسازه. با همون خاطر کسایی که در اروپا زندگی میکنین جلوی این همی کارا بگیرین. این یک هشدار برای تمام مردمی است که در اروپا زندگی میکنن. اکثریت اینا را میشناسین، کسایی که ببرن در ساختمان ها و در شرکت ها کار میفرمانن. حالت آمد وضع بزیبش دروغت کردن، بعض میشه بعضی حالت ها. اینا را ما میفهمیم، اینا را همه مردم میفهمن. اما میرین پولا میگیرین، کار میکنین، پولا در جیبتون میزنین، این مردم 1 ماه 2 ماه 3 ماه 4 ماه پشت شما میدون. اینا من خبر مکردم. بعد این نوار منتشر کردن، اگر من به خدا قسم ببینم که یک تاجیک دیگه میبره کار میفرمونه و پولش نمیتیه، اینمی در تمام اینترنت ما شرمندت میکنم. گپ داری بیا گپ زن. میدونی همه ادرس های مرا میدونی، همه میدونی ما در کجا زندگی میکنم. نکنین التماس و التماس یک همچون یک برادر خواهش میکنم نکنین این کارا. سببگاری 80% اینمی مشکلاتی را که ما مردمی تاجیک داریم، ما مردم خودمون گناهگاریم. التماس نکنین این کارا. آخران خواهش. زنگتون زدن گوشی تا تلفن تا بردار، بگو چی حالت داری، بگو که خیلی وضعیت نشد پول نداد، این حالت زنگت میزنن 10 دقیقه پس زنگ بزنم 4 ماه میشه اما بعضی تا زنگ بزنم که پولی برادری تاجیک کجا کردی. عیب نیست که ما با 5-10 نفری دیگر را بگیریم بیام بسری تراو با یک شرمندگی گشته در همه اروپا. خواهش میکنم